مهندس حشمت الله تبرزدی دبیر کل جبهه دموکراتیک ایران سخنگوی شورای همبستگی برای دموکراسی و حقوق بشر در ایران از سوی شعبه 26 دانگاه انقلاب اسلامی تهران به تحمل 9 سال حبس تعزیری و 74 ضرب شلاق محکوم شده است. همونطور که گفتم حسین تبرزدی فرزند مهندس تبرزدی روی خط تلفنی ما هستن از تهران. با سلام بر شما. درود می‌فرستم به شما و مهمانان و تمام هموطنان عزیزم. بفرمایید، خواهش می‌کنم که مهندس تبرزدی چه اتهاماتی براشون وارد شده به خاطر این برای این 9 سال حبس؟ خدمتتون هستم که در واقع این اتهاماتی که به پرونده امنیتی تعلق می‌گیره یه جوری کلیشه‌ای شده، یعنی شرکت در از تظاهرات، توهین به رهبری، توهین به ریاست جمهوری، توهین به آیت الله خمینی، توانی، اینا که کلیشه‌ای شده. اما اتهامات مشخص های تبرزدی در اصل یکیش همین توهین به رهبری است، دیگری توانی است برای برهم زدن نظم و همچنین اختشاشات تشریف از آن عمومی هم که چیز عمده اینه. بله، ایشون البته خب همطور که در ابتدا گفتم چندین بار بازداشت و زندانی شدن در طول چند سال فعالیتشون. در دفاعیه‌ای که پیش از صدور حکم اخیر زندانشون منتشر کردن گفتن که بازداشت اخیر ایشون بدترین برخورد بوده، یعنی در این بازداشت بدترین برخورد با ایشون صورت گرفته و باز هم نسبت به آینده ایران ابراز امیدواری کردن. شما در این زمینه صحبت کردید با پدرشون در مورد نحوه برخورد در زندان با ایشون، چه چیزهایی میگفتن؟ همونطور که فرمودین بله، یعنی خودشون که به صورت مزاح میفرمان که این دوره احمدی نژادی رو ما تجربه کردیم، یعنی از این نظر که هم بازداشت بدترین بازداشت بوده، هم در وشت بی سابقه و فشار روحی و فحاشی که داخل زندان خیلی بازجویی صورت گرفته. بازداشت ابتداییشون هم که تو وطن شرایط دو سه ماه تو انفرادی های زیرزمین فرد صورت گرفته، مداوم و پیستر هم صدرصدشون بازجویی شدن و ای که بعد هم این انتقالات پی در پیشون، یعنی از 209 به 350 به 240 بعد دوباره زندان کچوی به پولیم رجعی شهر که بی سابقه بوده و ایشون هم این اتهامات رو قطعاً که نسبت به ایشون داده میشه غیرقانونی میدونه، همونطور که دادگاه غیرقانونی میدونه و اینکه ولی مشخصه که دادن این اتهامات و احکام سنگین به تبرزدی ها به تمام مبارزین سیاسی فقط برای شکستن و خورد کردن شخصیتشون در از روحیهشون و خانوادهشونه که میشه گفت تا حالا خدا رو شکر بیفایده بوده. بله، البته ایشون ابراز امیدواری هم کردن نسبت به آینده ایران. 100% شرایط روشنی است. به هر حال حداقل من که پسرشون هم میدونم توی 15 سال گذشته شرایط سختی اون سپری کردیم. به هر حال زندان های پی در پی، اما همچنان امیدوار بودیم به آینده، کما این که خیلی شرایط بهتر شده، همبستگی ها اتحاد ها خیلی بیشتر شده و هر حال جریان جنبش سبز هم خیلی خوب عمل میکنه و به این اتحاد گذشته و اکنون پیوسته، امیدواریم که همینطور پیش بره و 100% آینده روشنه. بله، در مورد دو تن از وکلای پدرتون میخواستم سوال بکنم، خانم نسرین ستوده و آقای محمد اولیایی فر، اینا در زندان هستن، آیا قصد دارید که با وکلای دیگه ای در تماس باشید و درخواست تجدید نظر خواهید کرد؟ خانم نسرین ستوده آقای اولیایی فر واقعا سر پرونده های امنیتی امثال پدرم زحمت کشیدن تا زمانی که بودن و اینکه بسیار موثرن، هم بودن هم موثر هستن، یعنی که وزنه سنگینی هم روی این پرونده ها همچنان نخیری به کارت ایشون پابرجاست. اما آقای دادخواه آقای محمودیان و خانوم گیتی پور فاضل هم برای وکالت ایشون همکاری میکنن. شما مشکلاتی برای ملاقات دارید با پدرتون یا راحت میتونید با ایشون ملاقات کنید؟ راحت بودن که ملاقات ما دو هفته یک بار خانوم ها و دو هفته یک بار آقایان، یعنی یک هفته در میون بله. خانوم آقا جابجا میشن. شرایط زندان بسیار بده، یعنی رجوع شهر یکی از بدترین زندان هایی که داخل ایرانه و اینکه به هر حال توی جو خیلی شلوغ قرار میگیریم، میتونیم در یک روب حالا با تحمل تمام زندانی ها که همه افراد محترم، اما به هر حال قاچاقچی اینجا کنار ما هست، کسی که قضیه مالی داره هست، یعنی ایشونه تفکیک قائل نشدن و زندانی امنیتی خود زندان کاملا مختلط کردن، یعنی جای خاصی واسه خودشون ندارن، اون که شرایط زندانشونه. آقای تبرزدی خواهش میکنم بفرمایید.
شما بفهم. روحیه پدرتون چطوره در زندان؟ که خوشبختانه طبق معمول گذشته بسیار عالی است، یعنی از نظر روحی ایشان هیچ وقت واسه شون مشکل ایجاد نشده، اما مشکلات جسمی 100% بوده، یعنی کاهش وزن ایشون خیلی محسوس بوده، خیلی، و اینکه تمام مشخص از ظاهرشون که همچش ایشون خیلی بیشتر ضعیف شده، ولی با تمام این تفاصیل میگم وقتی روحی ایشون بسیار خوب هست 100% استقامتشون هم بالاست. به هر حال سپاسگزارم از اینکه با ما صحبت کردید آقای حسین طبرزدی، فرزند مهندس حشمت‌الله طبرزدی از تهران.